برمیگرده برگشتن لواشک بدم؟ بلاله خانم شیر بلاله آتشی زغالیه بفرمایید. خانم بفرمایید بلاله با کلیچه خیلی اون قضا برمیگرده برگشتنی رو حیثی میخوان؟ فقط از این آره این پرشه من مراد بستم دست خالی همه این پرشه پرش نه واسه اونه باشه رشته واسه اونه یکی دیگه میخوام اکسن زمان سوزین یه جا دیدی
این بالا بشه غذا چایی بگیم غذا زیرا با برو عزیزم سلام. بفرمایید. خوش آمدید. غذای خوب. غذا به شرط یا بلال صد آشی بلال صد این ستون
نمیره میگه بعد نداره بسوزن عالی روشن و تمیز به اشتیاق یا برنامه چیز برنامه بدم آشو با قالی بفر بله بدم خانم خدا کن سوار کن صدا خب همین آساس مرسی سرد شده مرسی مرسی
همین آتون آره کیفیتان بالا. Они птахlar дольше. بالاتر همینه که میگم خیلی معروفه. حاجی آجا سلام. سلام. خیلی